این حرفی که جماعت دجالیه میگویند که کسی گفته که شما بیاید بیشتر گناه بکنید تا امام زمان علیه السلام ظهور بکنه، این را هیچ خری نگفته، هیچ کسی از جهال شیعه نگفته. بله اون کسی که این حرف را ادعا کرده آقای خمینی بود، به مرحوم شیخ محمود حلبی این نسبت را به دروغ دادیشان، به دروغ، که ایشان این حرف را میگوید. چون شیخ محمود حلبی خیلی محبوبیت داشت بین مردم و پیروان زیادی داشت و همه اونها انسانهایی بودن خیلی کار کرده و تحصیل کرده و روشن و ولایی. میخواست دستگاهشان معطل بکنه، این دروغ و تهمت را بهشان بست. دیگر باید آقای خمینی حالا در عالم عاقبت جواب بده، در عالم آخرت جوابش را بدهد، ایشان بدهد. اما کسی این چنین که حرفی را کسی نگفته که شما بیاید فساد بکنید، یا این چنین که ما بله جهاد نمی کنیم، بیاد هر کسی میخواد خواهر و مادر ما را برداره ما منتظر امام زمان علیه السلام هستیم. این هم کسی نگفته جان من.